درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 38. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گشتند. ناصح کولابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، مزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جمله اند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیده اند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. رفتن مجنون به سر کشتگان و تحیت خواندنش برایشان و خود را بر قطار اموات افکندن. من قاری تو داشت آبی حیوان، کز وی بچکید بر تنم جان. چون زنده نمودی و بیمردی، از زندگیم چی بهره بردی؟ مردی که از این قبل شنفته، جان با دیگری سپرده رفته. بیچاره جوان به عذر خواهی، گفتی مهی در شده به ماهی. ای راهی جنون نموده عشقت، و از عقل اینان ربوده عشقت. آن زاغ که نوری دیده خوانی، بود میل کشی تو گر بدانی. من قاری کشیده داشت چون نیش، تا چشم تو را کند بدان ریش. از زخم خدنگ ار فشردم،
تو نیک بدان که نیک کردم. دیوانه بگفت اگر چنین است، این نیز طریقت زکین است. دانی چه ستم که بر من آمد، یک یک ز دو چشمی روشن آمد. نگذاشتی آن که زاغ گیرد، کز وی دل من فراغ گیرد. یک دشمنم ارچه شد به خون غرق، دو دشمنم اندر است بر فرق. هندو بچه ز پیش بردی، دو زنگی مست را چی کردی؟ از زحمت این دو وارهانم، تا دوستی تو را بدانم. گر زین دو دهی مرا رهایی، باشد سند بر آشنایی. دوباره جوانی نیک محضر، گفت از سر عذر کی برادر؟ گیرم که دو دیده دشمنی توست، آخر نکی چشمی روشنی توست. گر یاری تو در کنار آید، بی دیده بگو چه کار آید؟ بی دیده به خلد اگر در آیی، چون آن که در آمدی برآیی. گفتی که به تیغ چشم من گیر، باری رهی خشم خویشتن گیر. چشمی که به چشم تو ستیزد، خون گردد و قطره قطره ریزد. بر نیش جفا چنان رود چشم، کس خشم نظر کند بدان چشم. خاری که به دامنی تو افتاد، آن خار بروی چشم من باد. گر دیده من تو را بکار است، بازآی که تیغ در کنارش. برخیز و به تیغ آزمایش، بیرون کن و خود نشین بجایش. ورنه سخنی چنین مگویم، رخساره به خون دل مشویم. آزردنی دیده جهلی صرف است، ای دیده گذار این چه حرف است؟ دیوانه کشد ز مردم آزار، اما ندهد به مردم آزار. تو دست به کین خود کشادی، بر مردم چشم خود فتادی. مجنون چو از این سخن شد آگاه، از سینه کشید آه جانکاه. گفت ای دل و دیده خاکی راهت، قربانی زبانی عذر خواهت. هر عذر که گفته قبول است، معذور که خاطرم ملول است. عشقم زده آنچنان رهی عقل، کآخر نشناسم از سکون نقل. چون عقل به کار عشق خام است، خود نفع چه و ضرر کدام است؟ این گفت شد از میان به در رفت، تا دیده به هم زد از نظر رفت. مجنون چو گرفت راه هامون، آن غمزده ماند جای مجنون. شد سوی قبیله سینه کوبان، وز دشت به سینه خاک روبان. می ریخت سرشک خون ز دیده، می گفت نشید برکشیده. کی دل شده از برای لیلی، جان باخته در هوای لیلی.
ای داده طنابی دانش از دست، بینم مگرت طناب بگسست. تا چند به خود ستیزه کردن، تا بر سری پویه رنجه کردن. آید ز سیه سران سیاهی، تو روی سپید از چه خواهی؟ طبعی تو از او شکر سگالد، او روغن قاز بر تو مالد. تو خرم از آن که کام گیری، او در غم از آن که نام گیری. ای سنگی بروی او فتاده، تو سنگی و اوست سیمی ساده. گر سیم به سنگ بند گردد، بر سنگ همی گزند گردد. بر همچو کسی که سیم سنگ است، صلحش هم زیر سنگ سنگ است. حیف است ز عافیت گذشتن، مجنون شده کوه و دشت گشتن. می گفت و سرش به سینه در بود، وز حله لیلیش گذر بود. لیلی که درونی پرده بود بند، بشنید چنین و پرده افکند. شد بر لبی بام و زد نهیبش، بنشاند به سوی خود قریبش. گفت ای به غمم رفیق گشته، مجنونی مرا شفیق گشته. در شهر دو پادشه نگنجد، دو سر به یکی کله نگنجد. بگذار که عشق کاری تو نیست، وین یاری من است یاری تو نیست. بیهوده زبان مکش زبان ده، زان گم شده یاری من نشان ده. برگوی که چیست کار و بارش، بارش به کجا و چیست کارش. در کنج کدام غار خفته است، باری به کدام یار خفته است. شبها به کی رازی سینه گوید، با کی رهی مهر و کینه جوید. گر تکیه نمود بسترش چیست، ور خواب ربوده بر سرش کیست. افتاده بر روی خاک و خاره، بر یادی کی دارد استخاره. چون است نشسته در بیابان، از تابه آفتابی تابان. آبش کی دهد به تشنکامی، یادش کی کند به نیک نامی. آخر کی فشاند از سرش خاک، وشکش کی کند به آستین پاک. هیچش به زبان حدیث من هست، یا خود همه دردی خویشتن هست. آن یاری ز من جدا فتاده، در سلسله است یا کشاده. رخساره به خاک اگر گذارد، بالش به ته سرش کی دارد. لیلی منم و به روزی سختم، چون نام خود است تیره بختم. از ریش غمی درون ریش است، هر نوشی به من رسیده نیش است. مجنون چی که 100,000 مجنون، گر هست غمی من است افزون. او بر سری کوه
همچو لاله، من همچو مهن درونی حاله. او بر سری کوه، لاله در چنگ، من همچو عقیق در دلی سنگ. پایم نکشوده است ایام، تا در پی او همی زدم گام. دانستمی آن که چون نشسته است، در سبزه و یا به خون نشسته است. اکنون که تو دیده جمالش، برگو که چگونه است حالش. آن لاله من به دشت چون است، داغش به دل و به چشم خون است. آن طاق به مهر با وفا گفت، بگریست به های های و برگفت. کی نوش لبت به حرف شیرین، فرهاد کنی هزار شیرین. دیوانه تو به عرصه رزم، دارد به میان کشتگان بزم. زاغان همه بر سرش نشسته، گوران همه پیکرش شکسته. چشمش که به غصه خون تراود، راضیست بدان که زاغ کاود. گر ناوک من نمی شد از پیش، می شد سوی تو عصا کش از پیش. لیلی چو شنید رفت از هوش، می کوفت تپانچه بر بناگوش. می کند ز فرق سرو سنبل، می ریخت بروی نسترن مول. بی چشمی یار چون گمان کرد، انگشت به چشم خود روان کرد. بر نرگس خود چو فندق افراشت، آن مرد به چابکی نگه داشت. نگذاشت که آهوی چنان مست، پیکانی جفا خورد از آن شست. گفت ای به وفا و عهد محکم، دردی تو به جان خسته مرهم. هان شمع امید را فروغ است، بالله والله که بی دروغ است. بر چشم ستیزه مردمی نیست، بی چشم فرشته آدمی نیست. بگذار که روزی وصل دلدار، گر چشم نشود کجاست دیدار. آسوده ز آفت است این گنج، تو گوهر خود چه می دهی رنج؟ ای غمزده ترک این هوس کن، آشفتگیم بس است بس کن. آزاری شما دو تن شنیدم، آزرده شدم کنون که دیدم. کو دیده که بینگرم خدا را، کازاری دگر رسد شما را. زین گونه تسلی که می داد، شد خاطری لیلی اندکی شاد. از شادی خویش کرد شادش، بنمود به خیر خیر بادش. طلبیدن نوفل پدر مجنون دلخون را و ثواب دیدی او تزویج مجنون را به دختری نیکو اختر زلفان عنبر خود.
افسانه ترازی عهد پیشین، زینسان به فسانه داد آیین. کان روز که نوفلی سپهدار، پیچید اینان ز عزم پیکار. می رفت ولی به حالی مجنون، می راند ز دیده جویه خون. خون از دمی تیغ پاک می کرد، و اندوهی دریغناک می کرد. چون رفت بر روی تخت بنشست، بر روی قبیله جشن بربست. مردی طلبید حجتش داد، بر سید آمری فرستاد. سید به هزار جبهه سایی، پیش آمد و کرد آشنایی. نوفل به نوازشی که دانست، بنواخت چنان که می توانست. گفت ای پدری قبیله چونی، وز تیغ فراق در جنونی. فرزندی تو از چی از تو دور است، چون بی رخ او دلت صبور است. آخر ز چه یاری او نگردی، پیرامونی کاری او نگردی. دیدی که ندیده یک نظر بیش، من از غم او چی سان شدم ریش. با این همه عیش و کامرانی، خوردم غم او چنان که دانی. سر در سری کاری او نهادم، سرهای سران به باد دادم. از مردمی نجد کس نماندم، الا سری او ز تن فشاندم. لیکن نگذاشت بخت ناکام، کز باده عیش پر کند جام. افتاد چو در میان بهانه، او شد سوی دشت ما به خانه. کز آن که نمی کنیش یاری، باری سری مصلحت چه داری؟ برگو که علاج آن جوان چیست، داروی مزاج آن جوان چیست؟ سید سخنی چنانچه بشنید، خون جگرش ز دیده جوشید. گفت ای سری سروران عالم، عالم همه تن تو جان عالم. مجنون که غلام زاده توست، پرورده خانواده توست. دانی که اسیری بند عشق است، واویخته در کمند عشق است. زاغوش پدر کنار کرده، آوارگی اختیار کرده. پندی من و پندی کس نگیرد، گفتیم بسی و بس نگیرد. هر چند که در پیش دویدیم، جز رنجه پا دیگر ندیدیم. آن را که خرد ز دل کران کرد، خودگو چه علاج می توان کرد؟ من مهنت او فزون کشیدم، گر تو نهلی منش هلیدم. من پیر شدم تو نوجوانی، گر بار همی کشی توانی. آنها که ز بخت پادشاهند، عقلی کل و سایه خدایند. بیگانه بدان جماع اهل است، هر کار که مشکل است سهل است. رای تو برو اگر بیتابد، گر خاک بود چو زر بیتابد.
این کار اگر براید از توست، وین عقده اگر کشاید از توست. نوفل ز حدیث پیر بشکفت، چون غنچه دهن کشاده برگفت. که یافته بختم از تو زیور، تو خیزری اگر منم سکندر. هرچند رعیتی و درویش، در چشم منی ز پادشه بیش. هان مصلحتی است با تو گویم، فرزندی تو را صلاح جویم. زاوردنی تو از این قبیله، مقصود همین و جشن حیله. آن است که گوهری نسفته، دارم به حرم سرا نهفته. در حسن زیادتر ز لیلی است، زانگونه که این مه او سهیلی است. گر وصلتش افتد به مجنون، شاید که شود ز قید بیرون. چون دل به وصال این کند خوش، لیلی شودش ز دل فراموش. چون پیر و قبیله این شنیدند، انگشت ز آفرین گزیدند. کین شاه سری گدا چه دارد، زین دغدغه مدعا چه دارد. فرزند یکی فتد چو در بند، کس بند کجا نهد به فرزند. اینها همگی صلاح جویی است، مردانگی است و نرم خویی است. پیر از سر عجز و ناتوانی، بل از ره شوق و شادمانی. گفت ای کرمی تو دستگیرم، ای بختی جوان و عقلی پیرم. قربانی تو آنچه مهربانی است، در پیری مایتی جوانی است. دیوانه و بسترش زمین است، خود دانی اگر سزای این است. اظهاری چنین چنان چه حاجت، آنجا که عیان بیان چه حاجت. بنده من و اوست بنده زاده، سر بر خط بندگی نهاده. گر لطف کنی و گر برانی، بر بنده خویشتن توانی. میثاق وفا چو شد مسجل، بر پیر اجازه داد نوفل. تا وجه عروسی آنچه باید، اندازه حال خود نماید. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 38م را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.